جسد بهرام یعقوبوفی 24 ساله را که در پی لطوکوبی گروهی از جوانان جان داده است، امروز 19 آگوست در قبرستان دهه یکم می ناحیه رودکی به خاک سپردند. این جوان به قول نزدیکانش پس از نصف روزی 18 آگوست از سوی چند از جوانان هم محل خود مورد لطوکوب قرار گرفته است. تقریبا من یک 2 ساعت پیش همین واقعیت دیده بودم برادرم. مقصد در نزدیک خانه بودیم، نزدیک خانه دیده بودیم 2 ساعت پیش. بعد هم 2 ساعت هم خیلی واقعا به عمل آمد. همون چند درباره هیچ صحبت نمیکرد؟ نه که مقصد هم خیلی صحبت های خود ما بود. مقصد یاد سلام علیک کردیم، احوال پرسیدیم و نقضی سوزی پرسیدیم. بعد عقیب کار شدیم، گفت زنگ میزنم من میبینم ان شاء الله. بعدم خیلی واقعا با واقع آمدم با شکا زنگ زدم تا همین حالت شده. بهرام یگانه پسر خاندان بوده است. دوستانش از او انسانی آرام طبیعت یاد میکنند. چه بود که مقصد ضررش نمیرسید، یگان که الحمد بچه با آداب، مقصد بچه خوش معامله بود، مقصد بچه گنده نبود، بچه ضررش نمیرسید. مقصد جوانان و جمعیت و هم محله دو بچه خوب بود الحمدلله، بچه زیان و ضررش نمیرسید یگان کس. شاهدان میگویند حادثه در همین جا در کوچه به نام رحیم جلیلی ناحیه شاه منصور پایتخت صورت گرفته است و بهرام یعقوبوف پس از نصف روزی 18 آگوست از سوی یک گروه جوانان مورد لطوکوب قرار میگیرد و با جراحت ها به هلاکت میرسد. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان هم با نشر یک خبر کوتاه گفته است وابسته به این حادثه جوانان 19 و 20 ساله را بازداشت کردند، اما در خبر وزارت گفته نشده است که آن نفران کیها هستند. اما نفرانی که از حادثه آگاه هستند میگویند افرادی که بهرام را لطوکوب کردند دوستان او بودند. در تاجیکستان حادثه های کشتار تقریبا هر هفته رخ میدهد. روانشناسان چنین جنایت های با بیرحمی گوشناشونی صادر شده را علامت بیرحمتر شدن جامعه میدانند.